آنچه میشنوید تنها بخشی از حقیقت است، از زاویه‌ای که امروز به آن نظر انداخته ایم. از شما دعوت می‌کنیم به این فایل صوتی با صدای مازیار تهرانی، مؤسس و مربی کارگاه‌های مجازی آرامش در طوفان، گوش بسپارید. خب در ادامه اون دو تا سوالی که مطرح شد، اینکه آیا پیامبرها و بزرگانی که ما میشناسیمشون، خیلی هم بزرگ بودن که ما نمیشناسیمشون، مثلا معروف و مشهور نشدن حالا اونهایی که میشناسیم مثل محمد، مثل عیسی، مثل اوشو، مثل زرتشت، مثل شمس، مولانا، آیا اینها انتخاب شده بودن؟ اینها از یک نسل دیگه این دی ان ای و ژن اینا به یک جهش کوانتومی به قول اکهارت توله رسیده؟ یا به قول اوشو میگه که اینطور نیست که داروین میگه تک سلولی رشد کرده و رسیده به انواع حیوانات تا به میمون تا به انسان، به این معنا که یک زوج اونجا شکل گرفتن و همه آدم‌های روی کره زمین از اینا شکل گرفتن. اوشو بر این اعتقاده که این اتفاق افتاده از تک سلولی تا انسان، ولی از گونه‌های مختلف حیوانات انسان‌های مختلف تولید شدند. نه فقط یک زوج انتخاب تولید شدند و همه میلیاردها انسان روی کره زمین از اونها تولید شده باشند. تو جاهای مختلف این جهش اتفاق افتاده، از تک سلولی به انواع گونه‌های حیوانات، و تو جاهای مختلف این انواع گونه‌ها به یک جایی رسیدن که نر و ماده‌ای از انسان رو به تولید رسوندن و این پیشینه ما، گذشته ما به دو نفر ثابت بر نمیگرده در روی کره زمین. ما از گونه‌های مختلف ممکنه که ریشه گرفته باشیم تا اینجا رسیدیم. همه اینها تو فرهنگ‌های مذهبی هم داریم و حتی داریم که تلاش تو نیست که جواب میده، باید یکی بیاد دستت رو بگیره، بکشه، ببردت. همه اینها به ما میگه که جای دیگه ای، انتخاب دیگه ای، اتفاق دیگه ای داره شکل میگیره، مستقل از تلاش ما، خواست ما و اراده ما، که میتونه گواهی بر این باشه که بله، بسیاری از این بزرگانی که ما میبینیم توی اون سطح قرار دارن، مثل حضرت علی یا خیلی های دیگه، اینها از جای دیگه انتخاب براشون اتفاق افتاده. حالا این انتخاب میتونه ژنتیک باشه که به قول اکهارت به جهش کوانتومی آگاهی رسیده باشند، ظاهرشون شبیه انسانه ولی به قول دوستمون نشسته اینجا از پشت در خبر داره، چیزهایی رو در آینده میتونه ببینه، توانمندی هایی داره برای ارتباط برقرار کردن با چیزهایی که ما نمیتونیم ارتباط برقرار بکنیم و کلی دوره و بالا پایین باید طی بکنیم تا بتونیم چیزهایی رو بشنویم یا ببینیم. بله، این امکان وجود داره که یا ژنتیکی یا بر اساس یک شعور برتری که جایی هست و داره گزینش میکنه، از ابتدا انتخاب‌های شکل گرفته باشه. ولی نکته‌ای که حالا ما توی این بحث داریم و نمیخوایم این نکته رو رد بکنیم، ما الان اینجا کجاییم؟ ما چه کاره ایم این وسط؟ آیا به صرف این که به این نقطه برسیم که عده‌ای هستند که انتخاب شده کائنات، خداوند، ژنتیکی یا هر چیزی هستند، دست از خودمون بکشیم و دست از ارتباط با این آدم‌ها بکشیم و بگیم اونا انتخاب شده بودن و ما نیستیم، بریم پی کار خودمون؟ یا این که به هر دلیلی اونها توی یک نقطه‌ای اند که الان همونا اومدن بر اساس اون جایی که هستند به ما میگن که شما هم میتونید این چیزی رو که من میبینم ببینید، میتونید این مسیر رو که من طی کردم طی کنید. ما میبینیم که مسیح برمیگرده میگه که کاری که من میکنم ضعیفترین شما هم میتونید بکنید. میبینیم که محمد برمیگرده میگه که
من یک بنده بیشتر نیستم، عبده و رسوله. میگه اول عبد بودم، عبادت کردم، عابد شدم، بعد به رسالت رسیدم. و خود طبق روایت خود محمد توی کتابش میگه که محمد تو بجز یک بنده نیستی، تو مثل همه، هیچ فرقی با دیگران نداری، بجز این که ما به تو وحی هم میکنیم. که جالبه که تو جاهای دیگه کتاب مقدس گفته میشه که وحی رو به زنبور عسل هم میکنند و جاهایی داریم توی کتاب مقدس که به محمد گفته میشه که اگر ما مراقب تو نبودیم تو اونجا هلاک میشدی، اگر ما مراقب تو نبودیم این اتفاق برای تو میافتاد. یعنی محمد هم از خودش به این معنا که بگه من نبوده و خود محمد میگه این معنا که اونها مراقب من هستن همون مراقبه‌ایه که من کردم و به اونها وصل شدم. اوشو هیچ وقت ادعا نکرده این که من برگزیده هستم. گفته این مسیری که من توش هستم و دیدم و چشیدم، این راهش، این تکنیکش، شما هم میتونید توی این مسیر قدم بردارید. اکهارت خودش داره میگه من از افسردگی به این سیستم رسیدم. بودا بعد از اینکه اون چیزی رو که لمس میکنه و درک میکنه میگه من میتونم شماها رو برسونم، به شرط اینکه به من نچسبید، اون چیزی که میگم بهش عمل بکنید. این ذهنیت ما که اینها برترن، برگزیدن، انتخاب شدن، نمیخوام اینو رد کنم، نمیخوام هم تاییدش بکنم، ولی میخوام بگم که خود همین آدمایی که ما بهشون میگیم انتخاب شده، اگر دروغگو نباشند، گفتن که ماها هم میتونیم مثل اونها بشیم. این یه مطلب. حالا بپردازم به مطلب دومی که به نظرم میرسه، اونم این که آیا برای رسیدن به اون نقطه‌ای که این عزیزان رسیدن و ما وقتی نگاه میکنیم به نظرمون میرسه نقطه خوبی رسیدن، ولی مسیر رو که نگاه میکنیم پدر صاحب بچه در اومده تا به اون نقطه رسیدن. یعنی تک تک این آدم ها رو که نگاه میکنیم، جنگ هایی که داشتند، درد هایی که کشیدند، مصیبت هایی که دیدند و ما از دور که نگاه میکنیم پر از درد و رنج بوده زندگیشون، تا تونستن به این نقطه برسن که دنیا ناپایداره، شکل‌ها متولد میشن و میمیرند. به جایی تکیه بکنید که ناپایدار نباشه، نمیره، جاودانه باشه، همیشه باشه، همه جا در دسترس باشه. به اشکال تکیه نکنید. بعد ما یاد میگیریم که خب به ذهن تکیه نکنیم، به جسم تکیه نکنیم، به افکار خودمون رو پایبند نکنیم، میان و میرن. به حسها خودمون رو تکیه ندیم. اگه خشمگین میشیم، اگه خوشحال میشیم، بدونیم اینا میان و میرن. یه همچین درس هایی ازش میگیریم. ولی دیدیم که از ابراهیم پیامبر گرفته تا بقیه این بزرگان، همشون وقتی که شروع به تبلیغ باورهاشون کردن یا وقتی که دیده شدن که همچین انرژی دارن، مردم به سمتشون اومدن، گرایش بهشون پیدا کردن، دورشون شلوغ شده، حکومت ازشون ترسیده، باشون در افتاده، اونا مقاومت کردن رو چیزی که داشتند و کشتنشون، چقدر زجر کشیدن، چقدر جنگ ها داشتن و ما داریم این زجرها و دردهای اینها رو میبینیم و بعد میشنویم که اینها در اوج این زجرها و دردها چقدر آرام بودن. بعد ما یه نگاه به خودمون الانمون میکنیم، میگیم وای اگه بچه منو بگیرن، اگه منو زندان کنن، اگه بخوام با من بجنگن، اگه این یکی از این اتفاقا بخواد برای من بیفته، مالمو ازم بگیرن، دستمو بخوام ببرن، من واقعا میتونم پایه همچین چیزی وایسم؟ و بعد میگم که نه، من توان و طاقت ایستادگی در مقابل این زجرهای دنیا رو ندارم و ترجیحاً اصلا بهتره که وارد این بحثا نشم. یعنی هنوز اون چیزی رو که اونا نچشیدن ما نچشیدیم، ولی زجرهاشون رو داریم میبینیم و میگیم این زجر رو من نمیتونم تحمل کنم و بی خیال.
در حالی که اونها اگر چیزی رو ما به اسم زجر میبینیم، اونها به واسطه اون عشقی که در دلشون بود اصلا اونو زجر نمیدیدن. ما اون قسمت قضیه رو تجربه نکرده فقط داریم رو زجرهاش تمرکز میکنیم. من به خاطر میارم که چند سالی که جبهه بودم، کسایی که هیچ دستی بر این آتش نداشتند کمترین تصوری از این که ما تو جبهه داریم عشق بازی میکنیم نداشتن. من اصلا کاری با خمینی و اسلام و جنگ و آدمایی که کشته شدن و مسائل بعد از جنگ اصلا کاری با هیچ کدوم از اینا ندارم. کاری با اعتقادات ندارم. یه اتفاق فارغ از همه اینها. من تو جنگ بودم و توی جنگ حلوا قسمت نمی کردن. یا دست قطع می شد، یا مجروح می شدی، یا معلول جسمی می شدی، چشمت از کاسه در می اومد، نصف بدنت می رفت و زنده می موندی، باید ادامه می دادی این سیستمو. و تصویرهایی که از جبهه به پشت جبهه نشون می دادن به کسایی که از دور می دیدند ما رو، و فیلم هایی که از جبهه برای پشت جبهه پخش می کردن که ببینید چه گذشته اون تو، نمیتونست هیچ وقت چیزی که در دل آدم ها میگذره رو نشون بده. میدیدن که طرف دستش قطع میشه، دستش رو میگیره میگه خدایا اینو از من قبول کن و لبخند میزنه. و آدمی که پشت جبهه بود دست قطع شده رو میدید، دست خودش رو میدید که بخواد قطع بشه و میگفت نه هیچ وقت. ولی عشقی که در دل اون آدم بود، میدید این آدم عجب آدم بزرگی، اینا انتخاب شده و هیچ وقت در خودش نمیدید که این اتفاق براش بیفته. و جالبه که اون آدمای انتخاب شده اکثرشون، خیلی هاشون همین بچه‌هایی بودن که تو کوچه ها ولو بودن، رفتن تو جبهه، متحول شدن، اتفاقی براشون افتاد، عشقی در دلشون افتاد که چیزی به اسم جسم، درد جسمانی، قطع عضو، گرسنگی، ترس به این معنا که مانع حرکتشون بشه، نه ترس به این معنا که احتیاط کنن و در عملیات یک کار رو بکنن یک کار رو نکنن. واقعا این مسائل برای این بچه ها یک جور دیگه ای شده بود و جلوه دیگه ای داشت. میخوام بگم ما این تجربه رو توی 7 سال 8 سال جنگ ایران و عراق داشتیم. حتی عراقی ها هم با یک اعتقادی اومدن، اونا هم این تجربه رو به یک نوع دیگه ای باز داشتند. ما هم اینجا داشتیم ارتشی هایی که اعتقاد نداشتند و نمیخواستند و با زجر و درد توی جنگ حضور داشتند. یه کسایی که به زور جبهه میرفتند. میخوام بگم که دیدن زجر و درد عده‌ای که توی یک اتفاق هستند و عدم تجربه اون عشقی که تو وجودشونه، این روش درستی برای درک عرفان و اشراق نیست، برای درک مسیری که پیامبران طی کردن. و این هم یک نکته. این که تمرکز روی دردها و رنجها و مال از دست دادنها و بدن از دست دادنها و فامیل و عزیز از دست دادنهای بزرگان ما که تونستن به این نقطه برسند بدون دیدن اون عشقی که در وجودشون بوده، این دیدن یک اتفاق با ندیدن همه ابعادشه. ما اون عشق رو باید تجربه بکنیم، بعد ببینیم میتونیم این رو تحمل بکنیم یا نه. چون همین الان هم اگر ما قدم توی این راه هم نگذاریم و با مخالفت روبرو نشیم، ممکنه که فردا زلزله‌ای در تهران بیاد و ما مثل آواره‌های سوریه بشیم. ممکنه جنگی بشه مثل آواره‌های سوری بشیم که تا شب قبل میلیاردر بوده طرف، یک شبه مدارکشو از دست داده، حساب بانکیاشو از دست داد، خونش داغون شد، دست فقط زن و بچه‌شو گرفته، فقط دویده و داره فقط میدوه، فقط داره میره. مثل کسایی که توی جنگ از تو خرمشهر اومدن، خیلی پولدار بودن، هیچ جوری نتونستن ثابت کنن و طلاهای دست زنشو در آورد تا تونست یک کیسه برنج بگیره. آیا این اتفاق ممکن نیست برای ما دوباره بیفته؟ آیا زلزله ممکن نیست تو تهران یا توی شهرهای مختلف که آدم‌ها دارن عادی زندگی میکنن اتفاق بیفته؟ آیا ما از خونه که بیرون بریم این ممکن نیست که یه ماشین به ما بزنه و قطع عضو اتفاق بیفته؟
من به نظرم میرسه که اتفاقاتی که برای اونها آگاهانه افتاده که برای همشون هم با این شدت نیفتاده، میتونه همین الان برای ما توی زندگی و روال عادی بیفته و اونها دارن به ما میگن که ای آدم، ای انسان ها، آگاه باشید، این اتفاقا میتونه برای همه بیفته. پس بیایید از این توی یک جایگاهی از عشق و حضور قرار بگیرید که چه بر اساس اعتقادات و باورهاتون و چه بر اساس زندگی عادیتون هر وقت اتفاقی براتون افتاد بتونید خودتون رو مدیریت کنید، بتونید تو مدار عشق و آگاهی باشید، نشکنید، داغون نشید، نابود نشید. به نظرم میاد که اینجوری هم میشه حالا به این قسمت قضیهش هم نگاه کرد. واقعا چه تضمینی وجود داره که بچه من، عزیز من، هیچ اتفاقی کسی ندزده اونو، به بیماری دچار نشه، تصادفی براش اتفاق نیفته، خلافکار نشه؟ چه تضمینی وجود داره که برای عزیزای من، برای خود من، برای مال من، برای روح من، برای همه اینها هیچ اتفاقی نیفته؟ خب اونها دارن به ما اینو نشون میدن که ما راهکاری پیدا کردیم که توی این دنیایی که ساختارش اینه که هر لحظه ممکنه هر اتفاقی براتون بیفته، اگه افتاد بتونید باز هم با آرامش زندگی کنید، نه اینکه یک موجود معلول داغون از نظر عصبی، روحی، روانی بشید. چه بشارتی از این بهتر که ما بتونیم تو مداری قرار بگیریم که توی این دنیای ناپایدار هر وقت که اتفاقی برای ما افتاد ما بتونیم خودمون رو مدیریت بکنیم و از پا در نیاییم. این ور قضیه رو هم واقعا میشه اینجوری نگاه کرد. این فایل بزرگ شد و حالا بریم بپردازیم به پاسخ سوال دوم.